استودیوی همصدا تقدیم میکند حجب‌نگارانی تاجیک از قبیل غریبشا کمپانیا، خندین کمان، شکرخند، آچه زیکا و بیکا، کیفولا و مستولا، عربشو کمپانیا. همچنین گروهی محفل‌آرا در نوهای تقلید، سرود و صحنه‌های هجوی و مونولوگ برای کلیدی و 2107 رقابت میکنند. در مهمانی سراینده ها نیز دعوت شدند. غالب یا صاحبی ماشین را مخلصان و تماشابینان طریق آوازدهی اسمسی در جریان آزمون معین میکنند. علاوه بر این مخلصان نیز بی تحفه نمیمانند. این شو برنامه نخستین شو برنامه است که در جمهوری گذرانده می شود در پایتخت عزیزمان شهر دوشنبه و برنامه است که با کسبیت برنامه‌ریزی میان حجب‌نگاران صورت میگیرد. در این برنامه پرارزشترین توفه ها، پرقیمتترین توفه ها غالبان را منتظر است. مثلا توفه رقم 1 کنسرت امروزه ما از خارج آورده شده است. 2 توفه قیمت بها، بهترین توفه. چندین ماهی دراز آمدن این توفه رو انتظار بودیم. بهترین توفه ها برای بازی با تماشابین، چنگکشک و تفدان. همچنین توفه دوم نیز خیلی پرارزش است. شرکت این توفه را 5 سال قبل فرمایش داده بود تا اینکه امروز به دست غالب برنامه رسد، ماهواره و دیویدی. توفه عالی جناب و یک توفه دیگر که ارزش کم ندارد غالبان را انتظار است. این هم باشد تلویزیون پلازموی. تلویزیون پلازموی و باز یک توفه نوچیز داریم، یک توفه خردک که دیگر است در کنسرت امروزه. آره این توفه نوچیز автомобиль است. ژیگولی نپناو. خب باید بگیم که شو کنسرت امروزه تحت عنوان لبخند زندگی تنین انداز می‌گردد. هرچند لفروز واریانت ها بودند، ما می‌خواستیم نام کنسرت رو دیگر کنیم. مثلا زهرخند زندگی یا پیسخند زندگی. بله بله. اون چرا که لفروز می‌خندد. خنده من زهر ندارد ارزو. خنده دیلافروز اصل دارد. و اینک میگذاریم با بخشو کمی درباره بخشو ما باید با شما قصه کنیم. از یک چند شرط عبارت است آزمون ما. شرط نخستین این مونولوگ است از جانب گروه‌هایی که در آزمون امروز شرکت می‌ورزند. همه‌شون باید که مونولوگ پیشنهاد کنند و طریق SMS هایی که شما مخلصان عزیز ارسال می‌دارید خب به حساب گرفته می‌شود همه SMS ها و غالب در این بخش معین می‌گردد. و اولا باید درباره گروه ها کمی به شما نقل کنیم. در کنسرت امروزه ما گروه محفل‌آرا، گروه اوچه بیکا و زیکا، غریبشو کمپانیا، عربشو کمپانیا، کیفولا و مستولا، گروه شکرخند و گروه آوازه‌دار خندین کمان شرکت می‌ورزند. بخش نخستین مونولوگ است و باید برزی همه شما برسونیم که مونولوگ رو چند سال قبل هنرمند خلقی جمهوری تاجیکستان عبیدالله رجبوف زنده کرده بود. با خیلی بازی حرفه‌ای خود، با مونولوگ‌های خیلی خاطرمانی خود که هنوز هم گرد زبان‌ها هویداست، یعنی تولد کننده ژانر مونولوگ روی صحنه حجو این عبیدالله رجبوف است که این زمان جوان‌ها کارش رو ادامه میدهند. بله برای اجرای آن همین شرط یعنی شرط اول آزمون مونولوگ همگی 3 دقیقه وقت داده می شود. و اینک دعوت میکنیم یکم گروه رو، گروه محفل‌آرا رو به صحنه میخونیم تا مونولوگشون رو منظوری شما گردونن. مرحبا متوجه باشید. و در امتداد برآمد باید شما آواز دهید با رقمی محفل‌آرا 01 است. 01 رو با جای متن SMS بگیرید. بله ولی این آوازدهی تنها در آن مدت می شود که سرود پیشنهاد می شود، یعنی از جانب 7 گروه مونولوگ پیشنهاد می شود، بعدا یک سرود تقدیم شما می گردد. در امتداد این سرود شما می توانید با گروه پسندیده تان، با آن نفری که خوب بهتر برآمد کرد از نگاه شما البته SMS فرستید. طرز درستی فرستادن SMS ها را قبل از سرود برای شما می فهمانیم. اینک گروه رو پیشواز میگیریم. هنرمندان محفل‌آرا در صحنه. مرحبا. کفکوبی شما میخوان زیاد کفکوبی کنید زیرا اولی شده شو کنسرتی ما رو آغاز میبخشند. صدقه دستان نازکتان سلامت باشد. فهمیدهشم که آخی ما همون آدم هستم که این خلق میگه که یه مردک ده 40 هنر کمال، آخی ما 56 تا هنر دارم.
خب 57 شه همه دارم چیزه؟ دروغگویی آخی؟ انا حاضر بس که الو این همه قدر هنرم که داشته باشم همون مقصد خطر نفهمیدم راستی گپ انا همون خدمتی خودت میگفتگی در روی حولی میرسونن که در هضم خانه در خانه خوب خانه خوش بگیم چی کنیم آخی بدتره این خانه خوش الو انا همه حال خودت در پیش خانه خوبی بسیار خوب همون خانه خوب بدره ها در آمدی بسیار خوب که دست در بالای بطره بما بطره گرمه یا خنک خنکه شد او بطره تو وازدخ گرفتگی های او رو وازدخش برآوردن در کن چه خیل؟ آخی ما بطره تو ده کران میشنونم همه که خنک شید همه کران آس تک همه تو هوی میکنه اول فوق کرده هوا میرونه هواش که برامد با علاو باره میتسپه چه؟ ما برای خدمتم چند پول میگیرم آخه به نمود خدمت وابسته به نمود خدمت این اگر مثلا این کرانتون ویران شده باشه و چک شکیده بسته نه ویر رزینش خورده شده گه اگر رزینی نو نیوم ای کلوچی کنه بریده میچسبانم این قیمت نیست ارزان ای نه که انا با کره هستن که همین میلیونی آدم میشکنی کدام کن؟ مثال کنده کفانی؟ نه چه؟ با ما کنده هم میکفانم؟ مرا وظیفم همیه مرا بابیم کنده کفان بود ای دستی وی درسی هم کنده نماد هم مرا کفان شما هم کنده تانه کفان دلی اگر کنده تان کفان دلی باشه خیلی بگن کنده تان چی خیلی که با ما هم فانام کشان کردن نرم آخی چی؟ فانای مایت نیست؟ تو بگرم ما استاییم ما هر کنده ده موافق فانا داره انا کنده کلان ده فانی کلان کنده مایده ده فانی مایده انا کنده خدا چی خلا کلان مایده نه؟ نیتوده نیسوده بگو آخی یا خیلی کنده اگر میدان باشن که باور که همین سخت میشون که این باور که اون روز فیرا کردن همین رفتم یک کنده بده میدان باشه باور که همه فانام هم که زدم نکفی تو بگرد با در بده این کار دیگه همو کنده فانا رو سر نداد آخی نشد گرفتم اگه که با همین مجبور شدم همسایه ما استاد تلخه که فیرا کردم ای صدقه شد الان که فانی وی فانای دا خیریت وی فانی خود شده که فانای ما پرید نباشن تو حاضر به فانو میگشت الان بانه که کندای آسان کفان هم هستن اون روز یه کمپیر فیرا کردگی بود خیلی رفتم بیرون همین کنده کلامی قوسی همین تو یکی همین پوسیدگی بده چی بلا همین این فانه رو نمیرسانی دو بلاک میشه چه؟ با ما کمپیرات هم خدمت میرسانم؟ آخه مرا اساسا همون کمپیرات فیرا میکنن اون روز یک کمپیر دیگه فیرا کرده بود و بیچاره همون قبورشون او میرفتن خیلی او قبور رو میرید و او قبور ایتا خم شده بین هش شد میپرد با فکرم که یکان 20 سال شده که دست یکان مردک رسیدگی نیست
چی خیال میکنی آخیده خیلی که ما مجبور شدم در همو جای عمر رفتگیشت پرابکه زدم با الو الو به فکرم همه آدم فهمید که من صاحب تلفن نیستم ای تلفن همون نویرم تلفن استاد جوجک سلامت باشید монолог дар иҷрои гурӯҳи маҳфилоро буд. Агар ин монолог ба шумо писанд омада бошад, телефонҳои мобилиро гиред, саҳифаи хабарҳои смсро кушоед, дар ҷои матни смс рақами 01-ро гирифта ба рақами 1617 ирсол кунед.